به نام خداوند بخشنده مهربان. دوستانم، میدانم درد فراق سخت است. دور از وطن، دور از بستگان بسیار سخت است. یکی از فراق زن و فرزندان، یکی از فراق پدر و مادر و یار و دوستان رنج میکشد. میدانم هرگاه که درد هجران و سوز فراق تو را به نهایت رسید، مخصوص وضوع بگیر و در خلوت با پروردگار خیش راز و نیاز کن. او که صدای تو را میشنود، او که حاضر و ناظر بر همه اعمال بندگانش هست و از پدر و مادر نسبت تو مهربان تر است. چه بسا نفرانی بودند که دور از وطن چه امید و آرزوهای زیادی داشتند، اما جسدهای بی جانشان به نزد یار و دوستانشان آورده شد. چه بسا نفرانی زیادی بی گناه زندانی شدند و چه بسا نفرانی زیادی صحت و سلامت رفتند، اما بیمار به نزد پدر و مادرشان آورده شد. دوستانم، پناه از این همه ناخوشی ها به سوی خداوند خویش کنیم. وای بر روز کسانی که روی نیاز به سوی دیگری دارند. چه بسا نفرانی اند که از یاد خدا غافل شدند، خداوند را فراموش کردند، دست به شراب و دزدی و زنا زدند و با اعمال زشت و ناپسند خویش شیطان را از خودشان خوشحال کردند. پناه از آن روزی که بازیچه دست شیطان شد. از جمله کسانی نباشیم که خدا را فراموش کرده باشیم، کسانی که خدا را فراموش کردند و خداوند نیز آنان را به فراموشی خواهد گرفت. خدایا، پناه از آن روزی که تو را فراموش کنیم و تو هم ما را به فراموشی بگیری. پروردگارا، ما را هیچگاه و هیچ وقت تنها نگذار و نفسهای ما را به دست خود ما وام مگذار که از خطاکاران خواهیم شد. دوستانم، خداوند دعای غریب را میپذیرد. در حق دوستانی که بی گناه زندانی شدند دعای خیر را فراموش نکنید و در حق برادرانی که بیمار هستند و در حق ما نیز دعای خیر کنید. مواظب خودتان باشید، امانتهایتان را خیانت نکنید. پدر و مادر را نگاه